ассалому алайкум бинандаҳои азиз, нашри барномаи тиловати ахборро манзури шумо менамоем. 11 апрел дар бинои наву хуштарҳи парлумони Тоҷикистон иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. Дар кори иҷлосия Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок ва суханронӣ намуданд. 11 апрел иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид ки дар кори он Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок ва суханронӣ намуданд. иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум таҳти раисии калонсолтарин узви Маҷлиси Миллӣ Низом Қосим оғоз гардид. پس از اجرای مقررات رسمی افتتاح اجلاسیه و انتخاب مقامات کاری آن، نخست انتخابات رهبریت مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. اعضای مجلس ملی طریق آوازدهی پنهانی نامزدی محترم رستم امامعلی را به وظیفه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جانبداری نمودند. رئیس انتخاب شده مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در نزد حاضرین سخن گفته برای صداقت به دولت و مردم تاجیکستان سوگند یاد نمودند. سپس کار اجلاسیه یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم تحت رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی ادامه یافت. در ادامه اجلاسیه معاون یکم و معاون رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب شدند و آنها نیز در نوبت خود در نزد حاضرین سخن گفته سوگند صداقت یاد نمودند. سپس در اجلاسیه یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سخن گفته اوید به مهمترین پهلوهای حیات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، پیشگیری همه گونه تهدید و خطرهای زمان معاصر و دیگر سمت‌های حیات جامعه اندیشه‌رانی نمودند. محترم اعضای مجلس ملی، همه شما را به مناسبت انتخاب و تعیین شدنتان به عضویت مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تبریک گفته به شما در عملی نمودن صلاحیت‌های پرمسئولیتتان برای کامیابی آرزو می‌نمایم. همچنین رستم امامعلی را به مناسبت رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رجب‌بای احمدزاده و میرزا نبات علیشیر خدایبردی به حیث معاون اول و معاون رئیس مجلس ملی انتخاب شدنشان تبریک میگویم و به آنها نیز برای کار میخوام. مجلس ملی به صفت مقام عالی نمایندگی و قانونگذار کشور با استفاده از صلاحیت کنستیتوشنی خود قانونهای قبول گردیده مجلس نمایندگان را بررسی می‌نماید. در روند تشکیل مقامات عالی حاکمیت دولتی و واحدهای مأموری حدودی دولت اشتراک می‌کند و در رشد نظام حقوقی مملکت تحکیم دولت و قانونیت سهمی نظررس می‌گذارد. اعضای مجلس ملی دعوت نو شخصیت‌های شناخته شده با نفوذ صاحب دانش و تجربه کافی و فرهنگ بلند سیاسی میباشند. با اطمینان میتوان گفت که آنها نیروی ذهنی تجربه و ملکه خود را در جریان قبول قانونهای مکمل و باصفت تحکیم نظام دولتداری
و رشد جامعه مورد استفاده قرار میدهند. بخصوص میخواهم تاکید سازم که اعضای مجلس ملی با استفاده از وکالت‌های کیسانی خود همچون سوبیکت‌های تشبث قانونگذاری باید به تهیه قانون‌ها دقت مخصوص داشته نمایند، چون که اکثریت شما در منطقه‌ها کار و فعالیت دارید و این تجربه را برای تکمیل قانون‌ها باید استفاده برید. بنابراین با در نظر داشت تأمین هدف‌های رشد دراز مدت و بلند برداشتن نیک و احوال خلق باید قانون‌های تهیه کرده شوند که برای تحکیم استقلال دولتی، امنیت و ثبات سیاسی، رشد استوار اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی باز هم بهتر گردانیدن وضع ساحه‌های معارف، تندرستی، آبادانی دهات، استفاده ثمرناک و صرفه‌کارانه زمین و دیگر بایگاری‌های طبیعی روانه شده باشد. با این مقصد اعضای مجلس ملی با دیگر سوبیکت‌های حقوق تشبث قانونگذاری از جمله وکیلان مجلس نمایندگان و مقامات تطبیق کننده حقوق، مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی و متخصصان و کارشناسان باید همکاری نزدیک و دائمی داشته باشند، زیرا قانون‌های مکمل و جوابگوی با منفعت‌های جامعه و دولت تنها در نتیجه همکاری تهیه کرده می‌شوند. قانون‌ها همچنین باید با در نظر داشته استراتژی و برنامه‌ها و هدف‌های استراتژی کشور، همکاری‌ها با دیگر دولت‌ها، جامعه جهانی و تحکیم زمینه‌های رشد جامعه شهروندی تهیه کرده شد. محترم اعضای مجلس ملی، عملی نمودن معیارهای کنستیتوسیا و قانون‌ها، حفظ اساس‌های انسانی، تحکیم پایه‌های استقلال دولتی، امنیت و ثبات سیاسی، تأمین نمودن رشد استوار اقتصادی و اجتماعی و بلند برداشتن ثبت و صفت زندگی مردم مسائل محوری سیاست دولت تاجیکستان می باشد. با تطبیق این سیاست ما دولت و جامعه را به سمت رشد استوار و با نظام روانه کرده به دستاوردهای نظررس سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی نائل گردیدیم. من اندیشه‌های خود را دایر به دستاوردهای سالهای آخر و راه‌های پیشرفت آینده کشور در پیام سال گذشته اظهار نموده برای رسیدن به هدف‌های نوبتی در نزد همه شاخه‌های حاکمیت دولتی از جمله حکومت مملکت، وزارت اداره‌ها، مقامات محلی حاکمیت دولتی، برابران تشکیلات و مؤسسه‌ها وظیفه‌های مشخص داشت. باید ذکر نمود که در نتیجه عملی گردانی سیاست سازنده ما توانستیم که تا امروز ده‌ها کنسپسیا و استراتژی و برنامه‌های دولتی را قبول و راه اندازی کرده رشد استوار اقتصادی را تأمین نماییم و کشور را از تأثیر منفی بحران‌های مالیوی و اقتصادی جهانی و دیگر ظهورات نامطلوب داخل و بیرونی امین نگاه داریم. از جمله در دایره عملی سازی استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 برنامه و نقشه‌های مشخصی رشد ساحه‌های گوناگون اقتصاد ملی، همچنین برنامه‌های رشد ولایت‌ها و شهر و نواحی‌های مملکت تطبیق شده ایستاده‌اند. در این جهت به اعضای مجلس ملی خصوصاً
رئیسان ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌های مملکت ضرور است که جهت تطبیق سریع دورنما و برنامه‌های میان مهلت رشد صنعت کنانی با سرعت مملکت، اقتصادی سبز، رقمی کنانی اقتصادی ملی و ساحه‌های مختلف آن، گزارش پوره به حکومت الکترونی و پرداخت‌های غیر نقدی، تأسیس جایهای نوی کاری، تدبیرهای سودمند را راه اندازی نمایند. رئیسان ولایت‌ها و شهر ناحیه‌های مملکت وظیفه دارند که مسائل باز هم بلند برداشتن صفت و شرایط زندگی اهالی کشور، نایشوی بر رشد بی‌میلان اقتصاد ملی، گزارش به مدل اقتصادی به صنعت اساس یافته، تقویت همکاری‌های دولت و بخش خصوصی، تأمین شفافیت و پیشگیری عامل‌های نامطلوب در جامعه را در مرکز فعالیت خود قرار دهد. همچنین جهت عملی سازی همه‌جانبه سیاست اقتصادی و اجتماعی دولت و حکومت کشور منتظم چاره‌جویی نمایند. در رابطه با این خاطر نشان می‌نمایم که برای نائل شدن به دستاوردهای بیشتر و رسیدن به هدف‌های گذاشته شده، علاوه بر تدبیرهای سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی، هرچی بیشتر تحکیم و تقویت دادن زمینه‌های حقوقی ضرور می‌باشد. زیرا مناسبت‌های جمعیتی از جمله مناسبت‌های اقتصادی و اجتماعی و سیاسی و فرهنگی با معیار قانون‌ها تنظیم کرده می‌شوند. از این رو اعضای مجلس ملی را ضرور است که هنگام تهیه و جانبداری قانون‌ها زمینه‌های اقتصادی و اجتماعی و ثمره‌ناکی آنها را در رشد منطقه‌ها، شهر و ناحیه‌ها، شهرک و دهات و بهداشت زندگی مردم همه طرفه آموزند و در این روند ضرورت، اهمیت و عملی شونده بودن آنها را نیز از مد نظر دور نسازند. نقش اعضای مجلس ملی همچنین در اجرای قانون‌ها نیز باید مؤثر باشد، زیرا اکثر شما در مقامات محلی حاکمیت دولتی کار میکنید و طبق کنستیتوسیا وظیفه‌دار هستید که اجرای معیارهای کنستیتوسیا، قانون‌ها و دیگر سندهای معیاری حقوقی را در محل تامین نمایید. هر یکی شما رهبر این یا آن ساختار و مقامات دولتی می باشد. از این لحاظ شما به مسئله‌های ذکر گردیده باید اهمیت اولین درجه داده به وظیفه‌های خدمتی خود با مسئولیت بلند مناسبت نمایید. باور کرده شما را تعیین کردن یا انتخاب شدن، مسئولیت شما را در نزد مردم دولت تاجیکستان دوچند می‌گرداند. از همه لحاظ پیش از همه پاک وجدانی خودتان، نمونه عبرت دیگران بودن، باز هم آباد و زیبا گردانیدن دولت تاجیکستان. اگر پاک وجدانانه باز هم خوبتر مهنت کنیم، دولتمون هر چیز زودتر همانقدر آباد و زیبا میشه، همانقدر در عرصه بین المللی آب روی مرتبهش بلند میگرده. حالا در اینجا برآمد کنندگان درباره کار و فعالیت رئیس مجلس ملی رستم امامعلی گپ زدید، لکن در اینجا آخران دپوتات رئیس شهری سراوشان یک تا نامبر کردی چه انشاءات ساخته است. بعد از نو انتخاب شدن باید 2 برابر این زیادتر انشاءات و آبادانی پایتخت باید بیشتر گردد. این زمان گذشته. برای پایتخت کردن با
سالهای دیگر زحمت کشیدند. کمونیکاسیا تنها کمونیکاسیای پایتخت مملکت به سطح استانداردهای بین‌المللی گرداندن این 10 سالها زحمت و مبلغ را طلب می‌کند. دیگه در این کار رهبران ولایت‌ها، شهرنایات، ساختار و مقامات‌ها باید از این کار یکم که ما هراس نداشته باشیم. دویمش که کار نوشتگی در دنیا نیست. تکیه به صاحب کارا در یک جایگی می شود. هر یک گوشه کنار مملکت را آباد کرده. تازه آزاده کرده. مخصوصاً من در جلسه آخری حکومت سپارش دادم با در نظر داشت قبول قانون نو درباره استفاده قوه برق و با در نظر داشت اوضاع جامعه جهانی ما هیچی را پیشگویی کرده نمیتوانیم. یگان سیاستمدار پگاه چی واقعه را میدهد. برای همینم از حال و احوال هر یک عائله در آمده هم قانون را شناس میکنید، امضا میگیرید، هم نزد حولیگی را میبینید، هم جای اقامتشان میبینید، جای زیستشان را میبینید، خانه کاشانهشان را میبینید. هم سپارش میدید که خانه و در خودش به ترتیب در آورد. همین طور محل دهاتی خودش، شهرکی خودش، ناحیه خودش تازه و آزاده کرده میتونیم. این مبلغ زیاد در کار نیست. این آداب است، مدنیت است. این یک چیزی معمولی باید باشد. در فرهنگ ما همین طور است. من به همه همین باید نگاه کرده. آنهایی که با طریق انتخابات شدن، آنهایی که من تعیین کردم، آنهایی که امروز ما را آزادگی دادن به حیث معاون اولی رئیس مجلس، معاون رئیس یا که وکیل مجلس ملی، این باعث افتخار است. این بازپس گرداندن در کار با مردم. وظیفه من از رهبر دولت سرکار پرزیدنت تا همه خدمتچیان دولتی این خدمت به خلق کردن است. از این لحاظ شما با مسائل ذکر گردیده باید اهمیت اولین درجه داده به وظیفه‌های خدمتی خود با مسئولیت بلند مناسبت نمایید. عضو مجلس ملی بودن شما چه از جانب وکیلان خلق انتخاب شده باشد و چه از طرف رهبر دولت تعیین گردیده باشد باعث افتخار است و هر یک شما را وظیفه‌دار می‌سازد که به خلق و دولت تاجیکستان صادقانه و صافدلانه خدمت کنید. محترم اعضای مجلس ملی، امروز وضع جامعه جهانی بسیار مرکب و پیچیده و دشوار و خطرزا گردیده است. مشکلات گلوبالی و مخالفت‌های گیاه‌سیاسی از جمله مبارزه دولت‌های ابرقدرت برای از نو تقسیم کردن دنیا، ثروت‌های طبیعی، مسلح شوی با شتاب، جنگ سرد و در نتیجه خلل‌دار گردیدن ترتیبات جهانی و مناسبت‌های بین‌المللی می‌توانند به اهل بشر و خصوصاً برای دولت‌های خرد برو به انکشاف پیامدهای ناخوش و خطرناک به بار آورد. علاوه بر این عملهای تروریستی و اکستریمیستی در منطقه‌های مختلف سیاره تا بیشتر دامن گسترده امنیت و آرامی و ثبات سیاسی و اقتصادی کشورها را خلل‌دار کرده ایستادند. من اندیشه‌های خود را دایر به این مشکلات از منبرهای بلند جهانی و چاره‌بینی‌های سطحی گوناگون بارها بیان کردم و جامعه جهانی را با کوشش‌های مشترک برای مقاومت به این خطرها دعوت نمودم. تحلیل روندهای معاصر جهان نشان می‌دهد که چنین وضعیت من نیز ادامه پیدا می‌کند و حتی شدیدتر می‌گردد. وضع به عمل آمده ما را وظیفه‌دار می‌سازد که باز هم سرجم و متحد باشیم. زیرکی سیاسی را از دست ندهیم. صادقانه و صافدلانه و پاک وجدانانه زحمت کشیم. دولت، ملت و وطن عزیز خود را صدقاً دوست داریم.
برای پایداری دولتداری ملی، حفظ صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی تمام این چهارها را عملی نماییم. با در نظر داشتی خطرهای گلوبالی ذکر شده و جهت پیشگیری کردن تأثیر منفی آنها، ما باید فعالیت خود را بیش از پیش گسترش دهیم. همیشه با مردم باشیم. تمام ساختار و مقامات نیازهای جامعه شهروندی و اهل جامعه را به این سمت سفربر سازیم. هر یکی ما در کدام وظیفه‌ای که خدمت نکنیم، در نوبت اول باید اراده مستحکم داشته باشیم و همچون شهروند تاجیکستان صاحب اختیار به وطن، ملت و دولت خود صادق باشیم. تأکید می‌نمایم که در این جهت وکیلان پارلمان از جمله اعضای مجلس ملی باید پیشرفت و نمونه باشند. شما باید در خاطر داشته باشید که اجرای وظیفه‌های گذاشته شده پیش از همه از شما وابسته است. محترم اعضای مجلس ملی، خاطر نشان می‌نمایم که برای نائل شدن به مقصدهای گذاشته شده ما را ضرور است که هدف‌های استراتژی ملی از جمله نائل شوی پوره و استقلال انرژتیکی، حفظ امنیت آذوقه‌واری، صنعت کنونی با ثروت کشور و تأمین شغل پرمسئول را عملی نماییم. در این مسئله نقش شما اعضای مجلس ملی که وظیفه‌های مسئول را در معلا به دوش دارید باید نظر از باشد. در این جهت خصوصا رهبران ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها وظیفه دارند فعالیت ثمرناک را راه اندازی نموده با مردم، علاخصوص با صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه همکاری‌های سودمند داشته باشند. تشبس‌های سازنده صاحبکاران و سرمایه‌گذاران را همه جانبه دستگیری و صف صاحبکاران را در محل‌ها هرچی بیشتر گردانند. باید تاکید کرد که صنعت کنونی با ثروت کشور عاملی مهم تامین کننده رشد استوار اقتصادیات به حساب می رود. تنها در سال 2024 در کشور 740 کارگاه و کارخانه‌های نو 3 ساله با 20,000 جای نو کاری تشکیل کرده شدند. تنها یک شهر دوشنبه از لحاظ استحصال محصولات صنعتی 3.5 برابر شده است. دیروز ما یک چند تا کارخانه‌های صنعتی کارکرد طلا و کارخانه‌های تریکاتاژ 400 جای کار، آینده 1000 جای کار میشه. در ولایت‌ها امکانیت هست کارخانه خردی 3 ساله مردم را با جای کار تامین کرده مانده کار. ولی سرعت رشد میان سالانه ساحه در 5 سال آخر 15% تامین کرده شد که برای نائل شدن به هدف صنعت کنونی با سرعت کشور ناکفایه می باشد. از این لحاظ با استفاده از همه امکانیت‌ها رشد ساحه‌های مختلف صنعت از جمله صنعت معدن، سبک و خوراکواری را تامین نموده به این وسیله تشکیل کارخانه‌های نو 3 ساله، حل مسائل تأسیس جاهای نو کاری و افزایش دادن صادرات مال و محصولات تیار وطنی با ارزش بلند علاوه شده راه اندازی کرده شود. همزمان با این در شرایط بسیار مرکب جهان امروزه و مشکلات گلوبالی از جمله تغییریابی اقلیم، خصوصا کم‌آبی و خشکسالی‌های پیهم، بالاروی نرخ مواد غذایی در جهان و تأثیر منفی عامل‌های ذکر گردیده و بازار استعمالی ضرور است که تمام امکانات‌های موجوده برای رشد ساحه کشاورزی سفربر کرده شود. با در نظر داشت افزایش اهالی مملکت، برنامه‌های رشد بخش‌های گوناگون ساحه کشاورزی خصوصاً از خودکنی زمین‌های نو کشاورزی باید تهیه و تطبیق کرده شود.
برای ثمرناک استفاده بردن هر یک وجب زمین بهتر گردانیدن ساحه‌های تخم پروری، نیال پروری، زاد پروری و تامین نمودن رشد اینواتسیونی ساحه باید چاره‌های سریعتی عملی کرده شود. ما باید مدنیت زمینداری را با طور قطعی بلند برداریم. از ذخیره‌های فراوان طبیعی کشور مخصوصاً آب و زمین از جمله زمین‌های پرزیدنتی و نزد حولگی ثمرناک استفاده برده از زمین‌های آبی گرفتن 3-4 حاصل را وسیع جاری کنیم و در هر یک عائله تشکیل کردن ذخیره 2 ساله مواد غذایی را نظارت نماییم. محترم اعضای مجلس ملی، حالا تاجیکستان در دوره آمادگی به جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی قرار داد. ما باید این جشن تاریخی را در سطح بلند و با اجرای نقشه‌های پیش‌بینی گردیده تجلیل نماییم. با اجرای این نقشه‌ها ما به دستاوردهای بزرگ نائل می‌گردیم که برای آینده کشورمان بهبودی زندگی خلقمان و حل بسیار مسئله و مشکلات داخلی کشورمان مهم و ضرور می‌باشد. ضرور است که کارهای آبادانی از هر یک عائله سر کرده تا دهات دوردست‌ترین وسعت داده اجرای سپارش‌های داده شده از جمله دایر به بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی و تحصیلات میانه عمومی در مهلت مقرر گردیده تأمین کرده شد. اینچنین با استفاده سرفکارانه برق کم کردن تلفات آن، جمع‌آوری مبلغی برای استفاده شده و پیشگیری همه گونه ظهورات نامطلوب در این جاده از جمله توسط قبول قانون نو درباره انرژتیک دقت اولین درجه داده شود. قانون را هر یک عائله امضا کرده میگیرید، شناس میکنید میگیرید. هر یک عائله باید. من نفهمیدم، من ندانستم نشود. در این سمت اعضای مجلس ملی که راهبران ولایت‌ها، شهر نویا و دیگر ساختمان مقامات دولتی می‌کنند، جهت عملی سازی سیاست دولت و حکومت باید صادقانه خدمت نمایند. اینچنین با مقصد وسعت بیشتری کارهای سازندگی بنیادکاری و حل مشکلات اجتماعی و اقتصادی همکاری مجلس ملی با طبقه‌های مختلف جامعه، حزب‌های سیاسی و نهادهای جامعه شهروندی باید باز هم توسعه بخشیده شود. نقش مجلس ملی در تحکیم استقلال دولتی، صلح و ثبات، وحدت و یگانگی، قانونیت و ترتیبات، یعنی ولایت قانون، پیشرفت ساحه‌های گوناگون حیات جامعه و رشد نظام حقوقی کشور نظررس می‌باشد. باور دارم که هیئت نوی مجلس ملی با استفاده از دانش و تجربه خود در این سمت کوشش بیشتر انجام می‌دهد. در این جهت اعضای مجلس ملی خصوصاً رئیسان ولایت‌ها و شهرنایه‌ها، راهبران دیگر ساختار و مؤسسه‌ها با در نظر داشتی مسائل موجوده جهت حل آنها و دیگر مشکلات زندگی مردم باید فعالانه تلاش نمایند. اعضای مجلس ملی آنهایی که راهبری ولایت‌ها و شهرنایه‌ها را به ذمه دارند برای باز هم آباد و زیبا گردانیدن تاجیکستان عزیزمان باید سهمگزار و تشبثکار باشند. باور دارم که شما و اعضای مجلس ملی صلاحیت و وکالت، دانش و مهارت و سعی و تلاش خود را در راه عملی نمودن هدف‌های عالی دولتمان روانه می‌سازید. در تحکیم پایه‌های دولت صاحب استقلالمان، پیشرفت و آبادی وطن عزیزمان و به سطح شایسته رسانیدن زندگی مردم شریف تاجیکستان حصه ارزنده بگذارید. راهبریت نوی مجلس ملی، رئیس و معاونان او که از جانب اعضای مجلس ملی انتخاب گردیدند در این جهت مسئولیت نهایت مهم دارند و وظیفه دارند که
در کارهای سازندگی و بنیادکاری مخصوصاً در آباد و زیبا گردانیدن پایتخت مملکت شهر دوشنبه پیشرفت و تشبثکار باشد. بار دیگر خاطررسان می‌سازم که شما باید پیش از همه در اجرای وظیفه‌های خدمتی خود نمونه عبرت باشید. در این راه پرشرف به هر یک شما برای کامیابی آرزو می‌نمایم. پس از سخنرانی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان، اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم به کار خود ادامه بخشید. پس از تنفس تحت ریاست رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم کار خود را ادامه داد. مسئله های دیگری روزنامه اجلاسیه انتخاب رئیسان کمیته ها و راهبر دستگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حساب اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان طبق ترتیب مقرر گردیده پیشنهاد و انتخاب گردیدند که در این خصوص قرارهای دخلدار قبول گردید. اعضای مجلس ملی با ترتیب مقرر گردیده روزنامه ایلوگی اجلاسی یکم مجلس ملی دعوت هفتم را در رابطه با بررسی یک قطار قانون‌های از جانب مجلس نمایندگان قبول گردیده، از جمله سندهای قانونگذاری که جهت پیشگیری استفاده غیرقانونی نیروی برق و پرداختن مبلغ آن تهیه و قبول گردیده‌اند تصدیق نمودند. ضمن محاکمه مسئله های روزنامه اجلاسیه، رئیسان کمیته های مجلس ملی عاید به تأمین اساس های کنستیتوسیونی، حقوق و آزادی های انسان، شهروند و قانونیت و عاید به اقتصادیات و کمونیکاسیا معروضه کرده خلاصه های کمیته های صحابی را نسبت به قانون های بررسی شونده ابراز داشتند. پس از محاکمه همه‌جانبه اعضای مجلس ملی، قانون‌های جمهوری تاجیکستان عاید به وارد نمودن تغییرات و الوه‌ها به کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان، کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان، کودکس انداز جمهوری تاجیکستان، کودکس گمرک جمهوری تاجیکستان و قانون جمهوری تاجیکستان درباره دیگر پرداخت‌های حتمی به بودجه جانبداری کرده شدند. با همین کار اجلاسی یکم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم به آخر رسید. بیننده های عزیز، با خبر و گزارش های تازه در نشرهای منبعدی برنامه های اخبار شما را آشنا می سازیم. سلامت باشید. قهوه انتخاب شده عربی